سلام علیکم. سلام. خسته نباشی. ممنونم. خوبه؟ شما خوبی؟ من برکلا به تمت نیست. مشغول کارام بودم دیگه نرسید. بلا بلا. نه همین فیلم برداره. همین جایی که بچه میکنیم با ساز میدن پیدا کردیم. سلام. بشی. سلام علیکم. راحت باشید. چه خبری از زمین پیدا نشدی تو؟ من که نتونستم خبری ازش پیدا کنم. چی کردی؟ من زمین پیدا نکردم. نه اگر پیدا شده به حال فیلم بردار میگفتم. جریانش اصلا سیمونه گفتی چرا؟ این مدت که می‌رفتی اصلا چرا؟ هیچی در گفت جریان در هیچی نگفتم گفتم آقا خواهم عجلی با سرمون زنده ای عجلی با سرمون زنده این کار اجنانم بیا زریمش اقدام رفت و عجلی با سرمون زنده ایش بعضی هایی که طلاقش بده بعضی هایی که بلش کن من خون قبول نیکنم طلاق دادنش ارزش اینه تو حالا چند ماهی دنبال زندگی گردی؟ خیلی وقت ارزش داره این همه دنبالش بگردی بعد بخوای طلاقش بدی؟ نه گفتم طلاقش نینا خودر فقط زریمش ادامه با خون چون بیا و عجلی با سرمون زنده ایش اگر بدرسی اگر چند روزی تو بیکار با بینیه چون بیام این برفتیم میگشتیم خیلی خوبی همون کرام اومدن اصلا سر نزین اون مثلا کوره یه دوباره ما میرو باید بس چنان در رنده اومد خود دونیم خود سربازیان در دو ماهی کلن 5-6 رو بیشتر مرخصی منیه که هر وقت میام خود دونیه میشه هم کنه خواندنو من همه زانه گشتم اصلا دنان رو دستی کنم یه روزم یکی معمول خانم ما یه درخواستی اندابی بکن بلیش کرد خیلی شب بزده بیا برای طلاقش بده برم گفتم با نیام بود خانم زازات میکنه دردسر زیادی آبود یه کار بکردم دردسرش خیلی آبیدن اما خون قبول نکردم او دو خالش چه اشکالی؟ خالش در اون سی بعد گفتم بی تعقیبش کن دم نو مسرابش در بلش دادم گفتم بلش کن هیچ کاره انگار این پهمه تا انگار هیچ کاری هیچ دخالتی نه آره بلش دادم خیلی مشکوک میاد اما خبر از داری من دیدیش رفتارش خیلی مشکوکه من نرفتم تیش از خبر نه چون من چیه فکرم دست رو دست همین دارد میشه اصلا دیدیشی تا حالا با اونی چی بزن و سرایی به کاری بکنیم با نه میخواد ایره نبیم که بینیدش ولی پیش نکنم کاری بود هیچ دخالتی نه رسی که همون سوچ بودم بریم این امتحان خوش ترسیده هیچ کاری انجام نه تصمیم نهایی چه؟ هیچ تصمیم اینه چی بجرم بیارمش در اون زندگی نه هم ده ها دیگه هم زد نکشی که بخوای برای طلاقش ببخشیش باید هر دوریابی بیاریش میمونه تو زندانیش که نمیره اصلا نگی بیرون داخل حیات من نگی نبرد نور خورشید هم نباید بگیرم دیگه بیسی تو حکویه داری بیارش تا منیم تشکیلی خب بزوری بیارش خوب مشخصی بود هر چی یا یه تصمیم میگیره های کار بش کن یا این کار بش کن حالا اصده نام حالا اصده هیچ کنه نام ده سیره سرت چی کنی؟ نوکا یکی دا قابر من کشی یا حالا چه تو؟ سنت سمه
هرچی تو یه وضعی کمی چون بخیر بکنی یه او بلانه وسرش بیا این بلانه وسرش بیا این وقت نداری نه نیشی خب بجوری بیاری تمام وسط رو شکنی چی نباید آره بیا تنها تو سیکو هر کاری باید انجام بدی تا داخلی سرما پیداش میکنی این وقتی که تو نیستگی دو ماگی داری گردی یابی سیزنن داخل انبار کب جوری چه برسه به جمیده حکم دابی همه تو خود چند بار اومد بام گشتی کارت خود اشتباهه هرچی یاد ایمان یه او کار کن این کار کن اگر شما چیزی میکنین کنین بکنی یعنی تو نه دخالت نکنی رفتار خود که این رفتار این رفتار سنمه چه رفتاری؟ حتما یه جای کار که یه جای کار داری اشتباهی که نیست داخلی مدت میشه من این همه مدت دنبال گردی پیداش نکنیم سرکو من میخوام این کارا میخوام آقا زن بچه بعد جدی بیا سرمون زنده ای میخوام دوباره بی بیشتر ای بلای به سر روزون بره اینطوری که تنی تو فقط تیخه ایمان وردی داخل دردسر ختم فرار کنی به دردسر سنت بوم دردسر سنت بوم دردسر اون روز بیرون روستا من گفتی بره جلو معمول خانه بگیر که ما باش در بیفته اون روز ما با هم دعوا کردیم جر کردیم ایما یافتیم دردسر هم فرار کنی به دردسر من محمد گفتم برو باش در جر کن من نگفتم جر کن باش گفتم برو باش با آرومی صحبت کن خود دونی شاید مثلا خبر داشته بود برش یه اینی داشته بود معمولا خان اصلا آروم صحبت کردن و با جلد صحبت کردن نه خودت خودونی وای سلام کنی اختیار داره که دز گوشه اون روز بزنی زیر گوش من باش در بیافتن چی آبی فقط سیما بدی آبی چه بدی یعنی طوری که گو خود تبریک کردی تی طوری به ما فشار یاری که پیداش کنیم نه این کار کنی اون کار کنی حالا ایگو پیداش کنم بیارمش میطوری سر خونه زنده ایم خیلی بخشیش ما به جریمش دام رفتیم ما بخشیدیم میشه خب بعد بیا سرمون زنده ایم چی جریمه بری چه بگی چه بچه جریمش دام آقا خان بیا باید جریمش بدی تا بیا بعد بیا سر بس بعد شما سرمون زنده ایش خب من نگه جریمه شو تا بیا سرمون زنده سی تالا نومه نیستوش که به جدی پیداش کنی بیاریش همین معمولش هم که من چه همون روز اول انت داشتی گشتی که پیداش کنی بیاری دقیقا هیچی نومی تو من خود چند بار بام نومه هیچی گفتیم تو بجای شما یه بگو که من چه اومه اعصاب نخوردی کنی خود اصلا اعصاب خوردی ناره تو مشکل خطه تو خانت که بیو جریمهش پرداخت که تا زینت بیاتی اصلا خود نانی جریمه پرداخت کرد 30 نومتی تو هر قراری پیداش کنی جریمه را که پرداخت میکردی من دنبالش نگشتی که بیاری تیست ضرر کردی خب کار بعدم بخوای جمیله نورداری بیاری که بخشش یه همه زد کشید که بخشش ایکو مخانوم وانگو خب مخانوم وانگوی چنون آقا بیو تنها راش اینه چون آقا یه جریمه پرداخت کنی خب چون بس زمیله من جدی بیا سر اون زنده ای و بیشتر آبرومون نمیدم من گفتم باشه من رفتم آقا جریمه شدم چون بس زمیله من جدی بیا زمیله نه هر جدی پیداش کنی اول جمیله رو پیدا بکردی واسه جریمه پرداخت بکردی اگر ایمان گفتی بسا برگردی بیا نگفتی میتونم آمون که قرار برگردی بیا داخل این مدتی که ردی اگرش نه ما گفتم هرچی تو بره چه جریمه پرداخت کنی برگردی بیا اصلا عقل جور در نیایی حرفی که داری زنی تیکو ما گفتم بسا ترسش بگی بوچه خان بخوام مجازاتش کنی او گفتم خانی خواهم مجازاتش کنی نه جریمه شیطان چی مجازاتش نگیم تا برگردی بیا سرمون زندگیش ما با خاطر یه جریمه ندام روز اول می قرار بی مجازاتش کنه که نون نفر قرار بی مجازاتش کنی اصلا و این جریان خبر ناشت خان یه هفتون که داری زنی خبردارا بیده معمول خانه متینه گفت نیستی روز اول که فرار شد سی چه فرار کرد؟ که به خاطر خان خب فرار نکرد به خاطر تو فرار کرد خاطراش خب به خاطر خب منه به خاطر ما فرار کردیم من از گفتم بعد بیا تا چند روی گشتم هیچ تنه خبردار نکردم در این قضیه به کسی نگفت و گفتم مثلا بزرمش برگردی بیا سرون زندیش
رفتم هونه بهوش گشتم رفتم هونه یا مو دوار خالش چی بیان گشتم که خبر ناریمش نمیرو همه زمان گشتم چیزی پیدا نمیده بهم شای کردن مأمور خان یه دلیلی داره در پرچابی من روستا همه فهمه تای بلا و سر مرا تا حالا چند روز نرفتی اونه بوش؟ بهوش خیلی وقت نرفتم چند روز نرفتی؟ چند وقت پیش رفتم در نرفتم یه بار دویشون تو کوریدونی که اونه خش قایمش نکردم و باش همکاری نکردم نه دویش با منه او دویش تو دونی سیکو هرچی بود دوماشی ه دوش خب فیش دوش سی دوماش ورنی ایگم دوی نامادریشه خب اگر بفهمه که عمر او رو فوری زنگ موزی اگه چه یه بار اومه بیته مو یه بار اومه میرو همین دلی خم همین بی ماسنم خب هیچی فهمه از شما دیده اومه همه چی مرت نهایه چرا بین آوردی ده سیچه این سیچه آوردی من زنده خود خالتی دید تا زمیله فراری کنه خاطرم یه در رد نومده حالا هیچی چرخی دورمون سرمه در دور بی قشنگ بیام ساعت حرف بزن تو سر من در دوری چی اومه تیم که من چون کنی اومه هی بحثی کنی چه بحثی داره؟ تو چند ماه داری دنبال چی گردی که بیاری ایرو بعد امروز من تی میخوام ای کاره کنم حالا خوش بیاد بخشش ای همه زد کشی که بیا بخشش زن بچمه من یامو بلش کنم معلوم یانم بچم و کتور رفته ایچن خنیا بو سیچم روز اولی تو هر رفتار نکردی ولی همیتونه بیرم بعد ای تو رفتار بکردی تا حالا پیداش کردی تا حالا ما بی سر اون زنده ایش ما همون اول همیتونه بیرم اگه چه؟ دونو همینطوری بی اما اولش همینطوری خوش نخواست خوش هی پراریش هی رعوالی بره هی اومد نه سلام در پس ماه وازه بدش که بچه ها رو من روستای من خبری اسم در واز یوم هم تو خسرات یا انزو بس تو سنه قسمی داخلی چند ما دهنیمان سرویس که جمیله پیدا کنی ای کار کنم مجازاتش کنم حالا ای که میخوام جمیله بخش چه اشکالی دار من زینشه زینه که چربی زینشه شاخ هر دوتا داخلی چند ماه ایمان از بس کشوندین این طرف اون طرف زی نابود میکردین که حالا بعد چند ماه بیاین بگوین زینه شد چه حتما ایشا دستون یک کاسه دستگور معلوم که از و زمیله خود ایسی خبر ناشه بود زمیله نخوندون ایسی خبرش داری اگه چی رو ای چکنه خواهی چکنه چه خبر داشته بید میابود بود مثل تا- زنده ای من تا یه ماه پیش ایره بیام جریان یه چیده بی در بدر این جمیله یه جمیله نپیدا کنیم ایسی که جمیله نپیدا کنم بخشم حرف چنه سیکن الان یه سال خب هیچی بینو ناره خشن از یه تابی شو تاسو من سرما من جرما ای رو کوی جرده هیچ نتیجه نیجر ایسا میگی خواه زینه و بخش حالا زینشه بخشه آبرو ناره خم آبرو ناره اصلا خوشی چی خم آبرو ناره خود چه کنی خود اجازه نیره نیزن بسونه منی ده من خود من نیروی میلی کسی میزن نیست بسون من چه سیدی نیدیم خب یه همون زن نسونه بهتره این که نردازی چیا اینجا بلده میکنه چیا داغ بکنه چیا کمک آمرود مهمتر یا این جنگ کردن و ظرف شستن کش مهمتر سید که هر روز اول آبرو سید مهم نبی رفتی دنبالش میکردی ایره خود سیکن اجازه نیرن چه چی زن بسون یا من نیترم های بیان های برن سیکن خارا بیرم های بیان درجه اون بخوان زاشه بروفون درشه بشون یا میمون بیا سیش بیا میمون شه رواز برم میخوام او از زمیده پیا نا بیری پیدا اجه پیاش کنی من خیلی خان یا مجازات چی کنی یا هم یه جریمه ایده میگو همون جریمه شه بده و جرده بیا سرونه زنده ایش بهتر زریمش هم دام رفتی زریمه دام رفتی خب ولی نگاه سرون زنده این پیگو چطور داشتی بهتر شا همین روز اول همین توی ساده بی
ساده با این کاری که شایگون کامل مخالفم. چه مخالفی داری؟ هم جریمه پرداخت کنم تا بیا وای قرار بیا روز اول اینو من نه چی جریمه پرداخت کنی بیا چه کنه میدونه زن بسونه یه بعد زنده ای کنه بیچاره خسته اینا در و در عربی زن میفکر سیتنه آبروش مهمتره زنه از بس پیچه این آبیره از سودا آبیره آی حسام یادم شیده. روستا خمون امیر فکر کن همه چی سخته میگه رو حالم خوبی هم یوم از احسام خوشی شده حال رسیده اینا. حالت چه خوبی؟ دلیلش چی بی؟ آره اون رو هوا ایدی هوا هم ابری بی ای بی نه گفتم نرم نگردم نیکوید. گفتم هوا بارونیه گفتم بشین آداخل استراحت کنم همون تو می گفتی آقا زمینه پیدا کن نه چینه پیدا کن. تو انی خواستی دنبالش بگرده اون روز اول نباید دنبالش بگشت ما باید بالاخره زن بچه پیدا کنم بیارم من ابوی چنم حالا زن من نخوام باید بچه من خوام خو همون روز اول تو اگه راست بگوی تو کی گوی روز اولی تو رفتار بکردی هیچ وقت زنه دیده خوش نخواست مت اولی بار خود چند بار همون سیومه میرو چه خوشی گم نیخوام میتونم حتما خود من نمیدی خود حتما ایرادی داشتی چه کنیم زمین خمون خم خب اگر تو راه حلی بری آقا من جلوی ما تا ما همون راه حل انجام چه راه حلی بری ما بگو من چه بری رفتار کردی ما هر راه اگر کردیم دفعه به کناری کش چه خبر کناری چه ما شما هم دنبال درد سر نیگردیم اگه خود راه استراق داری بکمتی ولی نگی که بگوی جمیله بیا با اخشمش ایما یه همه سختی نکشیم که بعد بیا بعد چند ماه بیا ایره بخشش اصلا همچین چیزی امکان نداره من یابون زندگی میتونی دهی خراب آبو ها من یابوی چنو بالاخره باید وجدی با سرون زندگی من یابوی چنو خب تو یه ایگوی آقا میارش او کرامو میابون آقا میارش ایگوی اگه جورتی نوردی مجازاتش کنی چرا مجازات کنم مزلیمش دام رفتی خواهم وجدی با سرون زندگی دنیا خواهم آواره بو من آواره بو منی کویل معلوم نی کوین دابو من شر بو کوین دابو از کور معلوم پیداش کنی هم بخواه بیایی رو اصلا یه بخواست بیا سیچه فرار که حالا بیا من باش صحبتی کنم اگر پیدا وابیده باش صحبتی چردم یا همون وکیلیشی گرفتم بی باش صحبتی چردم باید الپیا وابی باید چرپچ میزنه الان راه من خب بهتر بیان سرون زندگیش الان نومنم خدا چک این قرار بود نه باید راه بیا هیچ وقت فرار یک معلمی یک هر چیزی گفت میگه نه ایگه باید بجری بیاری اینو مجازاتش کنی خب وقتی یه نگو مردم روستا همین نگو نه کرامو همین نگو هیچ من ابوی چنو چای دانشی مجازاتش کنم زریمش بیدامش نه داخلی روستا میت آبرو نداری آقای عزیز درست شما خود آبروم رفت یه فرار چیه نه آبروم رفتی خب من ابوی چنو بوده با وجدی بیا سر اون زندگیش یا بیا سرمون زندگیش خب آبرو بیشتر و که خیلی وحشش جریمه شیده و خان جریمه ربطی به آبرو یه ناره جریمه شیده و خان ایت مثلا همه تلافه دیری جدی ببرم تو بشیدی اصلا خوشی چسته حال اصله هیچی نه که اعصاب داشتی از وقتی که یادمه که همیشه بی اعصاب برین داخل بشی بگیرم آقا زن بسرت بلیت کنیم را اصلا معلوم نیست چه بلایی بسرت بیا نه نیست طوری من ابوی چنو اولش قشنگ نیست آدم رفتار بکردی
مشکلات داخل زندگی پیش میاد. خوب رفتاری شدم من خب بد رفتاری شدم چند بار اومد تیم تو 10 بار اومد تیم من ایسنه بی هر که رفتارش که خوش درست. مهم اینه که بقیه چطور برداشتی کنه که تو چطور رفتاری کنی. یکی اومد تیمو و گردن مشتنش سبرس و زمین خوش نه امیر ده کاری چوابی خب دیگه دل میخواستن بچه مجردن بیان سر اون زنده این ده اخلاقش عوض آبیره نه محسوسی میشه با همچین کاری مخالفان که به این کار کنم با عشقش چه کنم؟ و نظر تو فهمه باید چه کنم؟ ما باید چه کنم چی توی بود؟ روز اول خواستی چی کنی؟ روز اول چی؟ روز اول فرقی که تو الان چه فرقی داره؟ بیابرن داخل فرقی بیابرن که. داخل یه چیز سیامونش نیست بیابرن داخل اسی کن هر هر اون نیاد که عیاد بس دستام خود چی بود؟ برن داخل بشی بشین تا توی درست نام خیلی اگر خواهدی که بدهی خب من دلمو تمام با تو آقا با تو یا ارزا گفتی آقا باید چرا چرا حالی بدهی تو اول آخرش من نباید کنه پیدا کنی خب پخده قضیه همینه که ما پیدا کنیم بیا نمیش پس چه نمی ما تو روز اول به ما گفتی میخوام پیداش کنم بیارمش آبرو از دست رفته رو پس میگم درسته؟ گفتم ها خب حالا چی نظر تازه ایگو من چند بار به توی نظرم عوض آبی میگم من رفتم زنیمش دام رفتی چند بار ایگو خواهم جدی بیا سرون زندگی اگر بخواد تو بگویی چنو او کرام او هم بگویی چنو بگی بیا بکشش زندونیش کو اصلا جدیه در بیران نیبوشیده نیبود همون اول خود درست رفتار میکردی تو بشینی نهایتش تو یه ماه پیداش کردی بیای بشینی درست صحبت تو کنی هر جا رفتی میگفتی میخوام زمینه پیدا کنم اینطوری مجازاتش کنم اونطوری مجازاتش کنم هر خبر گوشی رسه این مجازات هم کار خوبی نی چه روستای میتونه ظلمی کنن و دوال بدبخت و زون بدبخت حالا در گذشته خاننگی بخشمش یه زریمه بده زینت بخشم به توجه بیا سرون زنده ایشی ده خرابی ده هم خوش خرابی هم زن بسش در درنه مجموع کنی داره شو سادی یا خطون زیوه نفهمی خدا چکنی؟ خان خرابی نمی ما در چه صورت خان خواست زریمه یه پرداخت کنه در صورتی که پیداش کنه بیار شیرو بعد بره زریمه پرداخت کنه که خان بخشش حالا یه نه پیداش کردی کاری هیچ کاری نکردی رفت جریمه پرداخت کردی سی خان در رفت دار آدم میگه آقا زنیمه بده برای بجرد پیداش کی داشت من دیگه گردم تا پیداش کنیم تو دنبالش میگشتی جریمه چی داشت تا حالا پرداخت کردی اصلا اون زمینه نتاصا پیدا نکنی اگر پیداش نشدی من یه مشکل داره و آخرش باید پیدا کنیم ما به خاطر یه گرتیم پیداش میخواه زنیمه ندان چی گفتم آقا بسا خوش بفهمه خوش بفهمه برگرد بیام بشینیم چی کنیم گفت معلوم نیکوی داره زد زیشش کوی داره بدبختی کشه و به خاطر یه اوتون بسا برگرد بیام بیا سرمون زندیش منه بگوی که فکر کردم تو عقل داری ساده ای بیش نیست ساده ای چه نام؟ ای چی؟ تو نرفتی جریمه پرداخت نکردی چرا؟ از کور معلوم که دستم جریمه پیدا کنی از کور معلوم که خان بخواب بارش جریمه نداره پس اصلا به یه نشفه‌ای نکردی خوش بنگو وقتی قولیده سر قولش عملی کنید چه زمانتی داد؟ قول داد قول گوی حرف قول داد همیشه بیفید کار انجام میدی همیشه کسی تهدیدت کرده کسی یه چیز گفته نه چی نه کسی تعلیدم کرده نه کسی حرفم زده نه کسی گولم زده هیچ کسی کاری رو نکرده
ما خب فقط یه رو میشه تحصیل گرفتم رفتم توی خان و اشمه سینه گرفتم که خوبی و یه زنیمه پرداخت بکن زنبسه تا بجود یاسر بونه زندگی کاری و تم نهانیدم ایمان خواستی چه بس آقا برگردی بیا اگر زنیمه شما نامه هیچ یا موسیم در حالت بگرد من این ندام چیانی گفتم بس آقا برگردی بیا حالا هرچی کردی پیداش نیست یه حرفت نه چرا من پرداخت کنم برگردیم یه در از بس من سرما و گرما و کومر ده خرابی اذیت تابی ده حاضر چه ده همه کار انجام ده خرابی بی خاطر رد زریم دواخان چه بیاد بساز زمینم بشنفه یه هر جا به گوشش برسه دمتی یا اخلاقش عوض آبیده بی خواننده کارش ناره بلا عجب بیاسر زندگیش بیا بشی الا بیا بشی به یه فیش پارتی یا باید رم اون روز خواستم نمیم گرد و هم تو می گوی بره دیگرش چه نبشینم یا بشی یا بشینم چه کنم تا دوش یه حرف بزه اورا یه حرف بزنه صبح دوباره یه حرف ده بزنه مثلا با خوش درگیر معلوم نی با خوش چنده کیوش وای سلام در من ما به خاطر یه با همه در افتیم که حالا بیا بگه این کار انجام دام ده چاره ناره ده زندگی سخت دیش خشت نایه چندی می بیام برم من میرم به موره گیره میده ایره مشکل چیه؟ ایره مشکل خشه مشکل مده نیست خب من جاوم دل میسوسه میترامه هم هیان سرش چیزانی مهرم میرم ایگید خان زن بخشم بیاستر اون زن چه زن های برام بیاستر بیومر سرمون زن یه روز اول بکشن یه گوزه خودون گولی زن یا خیلیمان گول بزن بشی پنتا که یا بیشتر چه دفعه بشین از کنم اصلا ایمان نابود که اصلا نون مشغول یه کار شده ما بگونی کسی که سرخودی رد پیلیده و خان ماش بگونی پیلتاش گرد ازازه دزدن آمده باید پرچنه چازه دزدن آمده پیلگامش چه بزن بس هم برگردی بیا سرمون زندگی مستم آقا خواه برگردی بیا سرمون زندگی یه خواه میتونه از یه تاقون بزرگترین اشتباهی تو دونی چی بی؟ چه بی؟ بزرگترین اشتباهی تیه بی که بسر خود ایره تصمیم میگیر تو رفتی پیل پرداخت کردی و خان فکر کردی خانم توری از چون تو پیل پرداخت کردی این پیل پرداخت کرده بخش ریچه بینش فکر کردی خانی توری خود خانه نشناسی اگر این کار نکردی خب مشخصی بود آقا اگر من زمینه پیدا کنم بیارم خب بیارم شیرو اگر مزاد آدشتی خب مشخص چه خان اله چه مشه چله چیزن و مردم های گول مردم میزنی مشخصی بود خب برای پیداش کنی بیاریش بعد بنی مجازات شکنی یا نیکنه مزاداتش نیکنه مزادات نیکنی کن کوری دونی که مجازاتش نیکنه خب من چند سال نمعمول خواندیم من این اتفاقا من کسی تیمابی خود تالای توی نوابیده تالای توی نوابیده تالی چه رفتی اعتماد کردی و من اعتماد داره سعی که با مخور خان و من اعتماد داره چیزی نگینه اگر اعتماد ناشده نیوانو نیگاه این کار کن خب من به اعتماد ناره حتی اعتماد اگه داره اعتمادت داشت خب تیکو نی خالا پیل بدیم هر وقت پیداش کردی باید بیا جریمه شو بردار کن جریمه سی چی باید بیا پیل بسونی و قول خودت اعتماد دار معافی موکو این کاری که خیلی کنی نمیل کن پیداش که بیارش هر جوری آده مجازات شکنی سنه مزادات کن ما مزادات نیکنم ایتینه پیدا یا پیدا یا باید صحبتی کنم تا بعد یا سرمون زندیش
مزازات نیکنم سیسه روز اولی که یه حرف نگفتی خاصه ما بیدم نیتونم دم من برو ماجد بیا سرمون زندگی یه همه بری دنبالش بگردی ای طرف ای کو او کو ای روستا او روستا بعد که حالا بگوی خانگوخشمش دتسکنه دخواب دتسکنه ایما خار ناری پیشان خیلی از یه تابیرین با شعرهای نکوبیم خاصیسی ما رفتی وقتی ایشان این داری کاردای نیرنسه اون زندگی تو ده یه همخش پنای بود مجبور زن بسش باش داور جرده بیا ایما روز اولی ترسی نمین که چی بود روز اول که ما رفتیم نهایتش یه هفته یه سر نهایتش یه هفته یه سر ایما سی چون دکمه کردی ما سی آبروش بیم چون آبروی ما هست تسکنی بابا خود آبرو را دارم بزرش وقت تسکنی کاری که خواهر انجام بده بیشتر آبرو داره دوست دنی داری داخل روستا تا ست بیاری همه در با انگوش نشونه بده نه آبروی هیچ چیزی نمیبرم آبروی چی آقا من هر طور بابید یعنی باید پیداش کنم پیداش نکنم بالاخره یام دادگاه تا وقت اینش یام دادگاه ایران تیم و چی با به چی صحبتی کنم میگم اگر من نه اگر لشم برم داخل هم با صحبت کنم اگر نه به وکیل میگم آقا با صحبت تو بگو خواهم باید سر من زندگی میخوام برید هی تو شکایت کنی یا شکایت کنی چه درد سر آوسید جو اول یه قرار می بخواه سرمون زندگیش هیچ وقت فرار میشه فرارم که بخواست برگرده هیچ وقت شکایت میشه شاید ترسش به این ترسش خان بود دردش خانی بشینه یا اگر ببینیمش خب تمیز باید صحبتی کنم اگه زهلش خان بده خود یه رد درخواست طلاق بده یه حرف چی داری زنی اصلا ارزشی نداره همه روستا خون نیستو نه میخوام آنم ببینید تا آقای صحبت کنیم من مشکل است نه مشکل چه بگم تا من آقا اگه حلامی حلی بود یا نه بیا آقا بچگی دیر بچگی یه قرار بی حل یا روز زبندت یا نه حالا هر جا رفت 10 قدم به جلوتر بیاد کلا چه دیشته هست یعمل شما سر رو یه حال حوصله داشتید بیا بشینی یه توی خیلی بیا توی سیچنو نمیدونم بیا بشینی توی سیچنو یه روز اولی ما کارمون که حالا یکی خواهی کنم بخش ادم خیلی با همشی ما نیبش با همشنش تو بگی ما نیبش با کارمون انجام آقا زن بچه خمه ما بخشی نمیشه خانم بخشی شید ریتی نگوی تو نیبش اگه چی نبریم من روزان از دوباره یه داغ بکنی از دوباره مردم بیان سر می زر بس کنه اما روز اولی درست نمیاد درست این مجازات کار اشتباهی دست سرزونل برلر داریم مجازات خداوند درس معاتی نیست به داخل درس معاته مجازات اون درس خانه همون خانم چی بود خانم باید ایدو دست چند باری سرزونل خان بخشیده تو اصلا گوش نیکنی چطوری بخشیده چطوری تری تضمین کنی که بخشیده تو بشی مجلس بشی درست عرض ببینی بشینو چی کنم چیه توی باید خرسال میگه بردار بیایی چیکار خب بیا تا من این کمک شما پیداش کنی داریم بره از این نیم تا یه تا دو نیم تا پیداش کنی نکنیم نیم پیداش هم کنی وقتی که خیلی بخشیش فرقی داره خانه کمک شما چی بریم بگرد نگوی بند تا نگوی فقط برم بگرد بیا مجازاتش کن خب تینا با کوبرم بیا مجازاتش کنم سیکو ما یه خواهش داریم دوریمان در خط بکش خیلی همچین کاری کنی دوریمان خط بکش و قرقتی گوی احمدی توری گو احمد یکی اسمو خسته شو بیا رفتار کن تو عمرو بای ما یه رفتار داری صبح یه رفتار داری
اینطوری بود اصلا شما که شمارتن سرگوشی هست بگم در زنگ سرگوشی من نزن خواهش دیگه نام زنگ نزن برسه آبرو سید مهم نیست ما آبرو سیمو خیلی مهم من آبرو تو بردم یه رفتی کاری که داری انجام میدی بدتره یه ما هم حالا باید برای یه جایی یه کاری دارم تمرین یه من اعصابم تخمی آبه میرم تصمیم در بگی اگه قرار این تصمیم بگیرید زنگ من نزد اگه قرار تصمیم آخرش هم نه زنگ هم نزد ولی اگه نظرت عوض آبی بیو هر جا که بود با دنبال چی گردی پیدا شد ولی ایتوری که تیگوی نیست یه قدم هم با ایتوری برمیاد احمد هم ایتوری بگوی مطمئن رو یه قدم برمیداد چوی بخطم دست در نکن چوی چی بخرم؟ این نمونه اصابونه این خوابی برو داخل چوی بخصافت خود نکن دونکو چی نکنم کاری چه جسامون خود چه یو بیا گوش اینو مجر اینه گوتی زنه اینه گوتی زنه میخوان اعصاب خراب کنه یه چیز این راستی کن من زمینه پیدا نکردم خب الکی من رفتم پیل دامو بخوام باید پیل من آمو بخوام تا پیداش بشه من اصول بگفتم آقا بیا حتری میشه پرداخت کنم میگه به خاطر یه نه دیگه تو زمینه پیدا نکردی اوسی خیلی ستوری مثلا پیل ستوری بردی دی بخوام خان پیل تا ایخره هیچ همه درس نیست خاطر یه کن اینه گوششون مجر اینه سیخشونه بیا تا برای ما اون نقشه اجرا کنی ده اینه ای اهالی روستا همون میگن چی آبروش رو زنش بخشی فلان برما برای ما اون نقشه اجرا کنی بگو زمینه بود حالا چی کار آبی؟ همون نقشه باید انجام همون نقشه انجام میدیم یه روزی تا همون ایدی میگم چی تقدر زری محده و خان رفته ایگوی زندهش پیان چردن گوی مردش پیان چردن خون چردم شخار چومن بهتری گویتنا نه آبرود رفته نه هم خان میله زمسونی در کار نه خان این نقشه چه خمو اجرا کنیم در کار نه این نقشه اجرا کنیم خب ایرانی بویش من اوت آبرم چی دیدی چه هر چی بگردیم پیداش نکنیم نه ده بالای بگم ها پیدا نه کنی دارید اینا برند رانه بیار نشای کاری کنیم ما پیداش نکنیم او بردش را اسرا معنی میکنم کردیم همین کاره کنیم ایگوی دوره و جدش بید به کون را نزدیک به معمول الان دیش و کون را نزدیک اتفاق سیش بود همین کار کنیم همین کار باید کنیم آره یه کوچولی کنیم یو این کوچولی کنیم باید